بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند متعال، با یاد و طلب یاری از اهل بیت علیهم السلام شروع می کنم. این جلسه دوم تاریخچه کتاب سلیم در محضر امام زین العابدین حضرت سجاد علیه السلام. ابان رحمت الله علیه در حالی که کتاب سلیم رحمت الله علیه را همراه داشت، خدمت امام سجاد حضرت زین العابدین علیه السلام رسید. ابوالطفیل و عمر ابن ابی سلمه رحمت الله علیهما، دو صحابی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم، نیز در خدمت حضرت علیه السلام حضور داشتند. او کتاب سلیم رحمت الله علیه را خدمت آن حضرت علیه السلام تقدیم نمود تا کلامی درباره کتاب و مؤلفش از آن حضرت علیه السلام بشنود. امام علیه السلام دستور دادند تا کتاب سلیم رحمت الله علیه نزد آن حضرت علیه السلام قرائت شود. ابوالطفیل و عمر ابن ابی سلمه رحمت الله علیهما 3 روز از صبح تا شب در حضور امام زین العابدین حضرت سجاد علیه السلام می نشستند و کتاب را می خواندند و آن حضرت علیه السلام استماع می فرمودند. این برنامه عنایتی بس عجیب را در شأن این کتاب می رساند که امام معصوم علیه السلام 3 روز بنشیند تا کتاب یکی از اصحابش را که از دنیا رفته در محضرش بخوانند. قرائت کنندگان هم 2 نفر از بزرگان اصحاب پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بودند که تا آن زمان حیات داشتند. اهمیت دیگر مطلب این که امام علیه السلام بدون قرائت هم می توانستند مطلبی درباره کتاب بفرمایند، ولی شکل رسمی قرائت را اجرا کردند تا هیچ شبهه‌ای در بین نماند و همه بدانند آن حضرت علیه السلام کلمه به کلمه کتاب را مورد توجه قرار داده‌اند. پس از قرائت کامل کتاب همه در انتظار سخن امام علیه السلام بودند. لبان مبارک حضرت علیه السلام با کلامی نورانی در شأن سلیم رحمت الله علیه و کتاب شریفش گشوده شد و فرمودند: سلیم رحمت الله علیه راست گفته است، خداوند متعال او را رحمت کند. همه اینها احادیث ماست که نزد ما شناخته شده است. این سخن در حقیقت امضا و مهر تایید الهی از لسان حجت الله ناطق بود که اصالت و اعتبار کتاب سلیم رحمت الله علیه را به ثبت رسانید و آن را جاودانی ساخت و سندی محکم برای این کتاب بنیادی اسلام گردید. ابوالطفیل و عمر ابن ابی سلمه رحمت الله علیهم هم گفتند تمام احادیث آن را از امیرالمؤمنین علیه افضل صلوات المصلین و از سلمان و ابوذر و مقداد رحمت الله علیهم شنیده ایم. پس از آن ابان سؤال مهمی در رابطه با کتاب خدمت امام علیه السلام مطرح کرد و عرضه داشت: اکنون که مطالب آن صحیح و مورد تأیید است، پس تکلیف امت اسلامی چه می شود که اکثرشان از راه شما اهل بیت علیهم السلام منحرفند؟ آیا واقعا همه آنان که دین شما اهل بیت علیهم السلام را نپذیرفتند در هلاکتند؟ امام علیه السلام در پاسخ به این سوال 2 حدیث متواتر بین همه مسلمانان را مطرح کرد و فرمودند: آیا این حدیث را شنیده ای که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرموده است: مثل اهل بیت من چون کشتی حضرت نوح علیه السلام است که هر کس بر آن سوار شد نجات یافت و هر کس بر جای ماند هلاک شد، و مثل اهل بیتم علیهم السلام همچون باب حته در بنی اسرائیل است. پاورقی 9. باب حته در بنی اسرائیل دری بوده که همه باید هنگام عبور از آن در مقابل خدای عزوجل سر تعظیم فرود می آوردند. اهل بیت علیهم السلام از این جهت به باب حته تشبیه شدند که همه مردم باید در مقابل ایشان سر تعظیم فرود آورند و سخن ایشان را بپذیرند تا بدین وسیله در مقابل خداوند متعال اظهار تعظیم و خضوع نموده باشند. به بهارالانوار شریف جلد 13 صفحه 180 تا 185 مراجعه شود. پایان پاورقی 9. ابان رحمت الله علیه اقرار کرد که این حدیث را به طور متواتر به نقل از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم شنیده است. ابوالطفیل و عمر ابن ابی سلمه رحمت الله علیهما
گفتند ما هم این حدیث شریف را از لب‌های مبارک پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم شنیدیم. حضرت علیه السلام فرمودند آیا همین حدیث نگرانی و تعجب تو را حل نمی کند؟ یعنی اگر اهل بیت علیهم السلام تنها راه نجات هستند و همه امت فقط باید در مقابل آنان سر تعظیم فرود آورند، پس این راهی که امت اسلامی در پیش گرفتند و از این کشتی نجات تخلف ورزیده و در مقابل هر کسی جز ایشان علیهم السلام سر تعظیم فرود آوردند، آیا نتیجه جز هلاکت در بر خواهد داشت؟ پس هیچ تعجبی ندارد که معتقد باشیم آن عده از امت اسلامی که مهمترین دستور پیامبر خود را که پیروی از اهل بیت علیهم السلام است رها کردند، راه جهنم را پیش گرفتند و خود را به هلاکت انداختند. از این رهگذر معلوم می شود که کتاب سلیم رحمت الله علیه با محتوای شیعی آن به راحتی می تواند تکلیف بقیه فرق اسلامی را تعیین کند و این را قبل از کتاب سلیم رحمت الله علیه احادیث متواتر منقول از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم تعیین نموده است. به هر حال این مجلس پس از 3 روز با این نتیجه گرانبها در مورد سلیم رحمت الله علیه و کتاب شریفش پایان یافت و اینک ابان رحمت الله علیه پس از چند روز به همراه کتاب سلیم رحمت الله علیه به بصره باز می‌گردد. جهاد علمی ابان رحمت الله علیه. ابان پس از بازگشت به بصره بدون آنکه تشیع خود را علنی کند با محدثین بزرگ و علمای دینی آن عصر ارتباط برقرار کرد و از آنان حدیث اخذ می‌کرد تا کم کم در شمار محدثین و معتمدین زمان خود درآمد، به طوری که طایفه بنی عبدالقیس به وجود فقیهی چون او افتخار می‌کردند. ابان رحمت الله علیه در همین حال ارتباط خود را با امام سجاد علیه السلام و اصحاب آن حضرت علیه السلام حفظ کرده بود و به دور از چشم دشمن با آنان رفت آمد می‌کرد. در آغاز قرن دوم هجری که ممنوعیت تدوین حدیث رسما لغو شد، محدثین و مورخین آزادانه به انتشار آنچه جمع کرده بودند پرداختند و بدین ترتیب 10 کتاب تألیف شد. ولی چه انتظاری میتوان داشت از جامعه‌ای که حدود 1 قرن راه انحراف را پیموده بودند و هرچه به عنوان دین فرا گرفته بودند سب و شتم و لعن اهل بیت علیهم السلام بود، نعوذ بالله تعالی. آیا این آزادی نشر حدیث نتیجه جز انتشار میراث عمر و معاویه ثمره دیگری داشت؟ آیا کتاب‌های تدوین شده در آن شرایط جز مجموعه‌ای از اکاذیب بود؟ البته در چنین فرصت‌های ائمه علیهم السلام و همچنین اصحابشان حد اکثر استفاده را بردند و تا حدی معارف اصیل تشیع را در معرض دید جهانیان قرار دادند که ابان ابن ابی عیاش رحمت الله علیه نیز از این زمره به حساب می آمد. درگیری ابان رحمت الله علیه با علمای مخالف شیعه. در این گیرودار حاکمان و نیز علمای مخالفین متوجه انتشار و مقبولیت معارف شیعه در بین مردم شدند، ولی کمی دیر شده بود که بتوانند مانع آن شوند. لذا برای ایجاد سد در مقابل چشمه زلال معارف اهل بیت علیهم السلام اقدام به 2 کار اساسی نمودند. اولا از طریق علمای معروف خود تهمت‌های ناروا به علمای شیعه نسبت می‌دادند که کمترین آن نسبت نسیان و عدم دقت بود. ثانیاً خود تشیع را به عنوان یک جرم به حساب می‌آوردند و به مجرد تشیع راوی حدیث را ساقط می‌کردند اگرچه موثق بودن او مورد قبول بود. از جمله کسانی که به این تهمت‌ها مبتلا شد ابان ابن ابی عیاش رحمت الله علیه بود. او که تا دیروز مورد اعتماد بزرگان علمای مخالفین واقع شده بود و صدها حدیث به نقل از او روایت کرده بودند و از نظر تقوا و عبادت هم او را در درجه بالایی قبول داشتند و به وجود او افتخار می‌کردند، به محض اینکه از تشیع او که عمری آن را مخفی کرده بود مطلع شدند، شروع به طعن و تعرض به شخصیت او نمودند و سخنان ناروا در حق او شایع ساختند و یکباره از او کناره گرفتند. این اهانت‌ها پس از مرگ او نیز ادامه یافت تا آنجا که آثار این خیانت در صفحات تاریخ باقی ماند و بسیاری از آنان که به امثال شعبة ابن حجاج و سفیان ثوری اعتماد می‌کردند طعنهای آنان را
هم علیه ابان رحمت الله علیه میپذیرفتند، ولی علمای شیعه در طول تاریخ با اعتماد کامل بر او کتاب سلیم رحمت الله علیه را به نقل از او روایت میکردند. تا همینجا کافیه. شما رو به خداوند متعال میسپارم. جلسه بعدی هم درباره تاریخچه کتاب و درباره تحقیق کتاب سلیم به دست ابان رحمت الله علیهما. اللهم عجل لولیک الفرج، اللهم عجل لولیک الفرج، اللهم عجل لولیک الفرج.